درود، برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی است که از استودیوی رادیو آزادی از شهر پراگ نشر می شود و من طوری سفر شما را همراهی می کنم. امروز چهارشنبه است 5 اوگوست و نخست سرخط خبرها. در تاجیکستان جزای و تنبیه دادن و پس پنجره فرستادن بلاگران افزایش یافته است. سناتور آمریکایی میگوید پرزیدنت و حکومت روسیه باید برای جنایت‌هایشان در اوکراین جواب بگویند. پوتین یک اوباش است. کاری که اون نسبت به مردم اوکراین روا دیده است نفرت آور است. بعد یک نبرد با رقیب چچنش و شکست دادن او در یروان، مردم ارمنی به جلاد تاجیکستانی احسن آفرین گفتند. برای چی؟ پیروزی خودم را بر همان رفیقم بخشیدم. و شروع میکنیم از یک خبر از پنجکند. نمایندگان حکومت و ماموران ملیسا در شهر پنجکند در یک اقدام برای مبارزه با لباسی به گفته آنها بیگانه برای تاجیکان با زنان حجاب پوش در یک معرکه صحبت کردند. در عکس‌هایی که دفتر حزب حاکم خلقی دموکراتی در پنجکند روز 4 اوگوست در فیسبوک نشر کرد، دیده می شود که مقامات با زنان و دختران حجاب پوش صحبت می کنند و یک مأمور ملیسا نیز همراهشان است. مقامات هدف این معرکه را پیشگیری از فرهنگ بیگانه، حفظ اصالت و ارزش‌های ملی در تاجیکستان نامیدند. دقیق نیست که مقامات به زنان چی گفتند و از آنها چی خواستند. بعضی از زنان حجاب پوش که این گونه صحبت‌های مقامات را شنیدند از ترس پیش نآمدن مشکل در کار و زندگی از دادن تفصیلات بر رادیو آزادی خودداری کردند. از این پیشتر مهم اداره کار با زنان در ناحیه رودکی نیز معرکه را با نام دیه به دیه برگزار کرده بحثی پوشیدن لباس خودی و بیگانه را برای زنان و دختران داغ کرده بود. نمایندگان مخالفان دولت تاجیکستان این عملکرد مقامات را زیر پا کردن حقوق انسان و به خصوص حقوق مذهبی نامیده همیشه تنقید می‌کنند. برنامه را با گزارش از دوشنبه ادامه می‌دهیم. جزا و تنبیه دادن بلاگران در تاجیکستان و پس پنجره فرستادن آنها در ماه‌های اخیر بسیار زیاد شده است. به خصوص ماموران ملیسا در دوشنبه هر ماه یک بار یا دو بار اعلان می‌کنند که این یا آن بلاگر را برای یگان رفتارشان در شبکه‌های اجتماعی مثلا دشنام و بدزبانی بازداشت کرده و تنبیه دادند. سبب چیست؟ در تاجیکستان ملیسای اخلاقی تأسیس دادند یا چیزی دیگر؟ گزارش ارشاد سلیمانی و امیر ایسایف در همین باره است. از سر احساس از الفاظ قبیح استفاده کردم. از این رو از همه هیئت داوران صمیمانه عذر می‌خواهم اگر من به عزت نفس آنها رسیده باشم. این به اصطلاح توبه‌نامه یکی از کاربران شبکه‌های اجتماعی است. پلیس شهر دوشنبه روز 2 ایول او را به استفاده سخن‌های ناجا متهم و در صحیفه رسمی خود نشر کرد. معلوم نیست نوار تحت چه شرایط ضبط شده است، اما وقت‌های اخیر این گونه توبه‌نامه‌ها زود پیدا می‌شوند. ماموران ملیسا در تاجیکستان بعضی از جوانان و دختران را برای گویا صحبت‌های غیر اخلاقی، رفتار نامناسب و نیم عریانی در فضای مجازی بازداشت می‌کنند و جزا می‌دهند. سردار ریاست پلیس دوشنبه شاهرخ سیدزاده در نشست مطبوعاتی 21 ایول در وزارت کارهای داخلی تعداد بازداشت شده ها را در نیم سال گذشته گفت. تمام 6 ماه سال جاری 23 نفر دستگیر شده است. 15 روزی حبس معمول شدگی 14 نفر دیگر جریمه شده از 500 سوم تا 700 سوم. بعضی از دختران و پسرانی که بازداشت و جریمه شدند با دلیل هراس از مقامات از صحبت در نزد دوربین خودداری کردند. چند آنها در صحبت بدون میکروفون گفتند پلیس بیشتری وقت در پی شکایت کاربران دیگر که آنها را به عریان پوشی، پس زدن شأن و شرف ملت تاجیک در میان مردم دیگر و رعایت نکردن فرهنگ ملی متهم میکنند، بازداشت میکنند. جانبداران این اقدام را برای حفظی به گفتهشان ارزش‌های جامعه ضرور میدانند. هستند بسیار بلوگرهایی که برآمده در همین شبکه‌های اجتماعی کارهای بدی را انجام میدادند. دوشنبه پلیس کارمندان مقامات برده و یورا همو 15 شبانه روز یا که 10 شبانه روز که محبس میکنن و یورا با کارهای آبادانی و باقی رفت و همه چیزا دعوت میکنن. همونا را یک خیلش اصلاح شده است، یک خیلش دوباره سه باری در اونجا غلطی است.
شماری از فعالان چنین شیوه کاری مقامات را به پلیس اخلاق همسان می‌دانند که شهروندان را برای کردارهای اخلاقی جزا می‌دهند. رنجیت یتیموف، حقوق شناس رسانه‌ها، میگوید چون قانونگذاری در تاجیکستان کردار اخلاقی را در فضای مجازی تنظیم نمی‌کند، آنها را بیشتر با میده اوباشی در جای جمعیتی گناهکار می‌کنند. مفهوم جای جمعیتی در همین کودکس در دیگر ماده آمده شده است که این کوچه خیابان مثل تئاتر دیگر جای جمعیتی نه شبکه اجتماعی و باز ما میتونیم اینا بهاتیم همچون پهن کردن اطلاعات در جای عمومی استفاده از شبکه اجتماعی این علاقه عمومی حساب می‌خورد لیکن در خود میده اوباشی همین مثال کلمه استفاده برده نشده است عمومی گفته. این حقوق شناس میگوید یکی از مسئولیت‌های مقامات پلیس تامین رعایت ترتیبات جمعیتی است، اما جزا دادن برای کردار در قانون مشخص نشده است. تا چند وقت پیش مقامات میلیسا در تاجیکستان بیشتر با عملیات علیه روحانیان و فالبین‌ها و مشتریان آنها در سرخط خبرها قرار داشتند. به نظر می رسد حالا نظارت بر رفتار کاربران در شبکه‌های اجتماعی به یک بخش کار دیگری آنها تبدیل یافته است. در حالی که به قول یک همصحبت ما در دوشنبه که نخواست نامش ذکر شود، آنها با شکایت و دادخواهی و حل مشکل برخی ساکنان فوری و مناسب رسیدگی نمی کنند. این خبر هم از تاجیکستان است. مقامات تاجیکستان از همتایان خود در استرالیا خواستند که مادر شوکت محمد سخنگوی پیمان ملی یک سازمان مخالف حکومت را برای محاکمه به دوشنبه فرستند. شرافت شریف وی 77 ساله از سال 2022 در خارج از تاجیکستان قرار دارد. بنا به سندی که جانب تاجیکستان به استرالیا فرستاده است و رادیو آزادی نسخه آن را روز 5 آگوست مقامات این زن را به دعوت عمومی به افراطگرایی متهم کرده از ماه می سال 2022 قرار بازداشتش را صادر کردند. اتهام مانند به ضد بلال‌الدین شریفوف برادر شوکت محمد که او نیز در خارج است اعلان شده است. انتظار می رود دادگاه جنایی وینا درخواست تاجیکستان را درباره هر دو آنها امروز یعنی 5 آگوست بررسی و خلاصش را اعلام کند. رو می‌آوریم به مسائل بین المللی و به اوکراین. با مقرفت جنگ روسیه با اوکراین، واشنگتن راه‌های موثر فشار به کرمل را بررسی دارد. این هم در حالی است که همکاری بین روسیه، چین، ایران و کره شمالی تقویت می‌یابد. رادیو آزادی روز 4 آگوست با یکی از تشبسکاران سند فشار به کرمل، ریک اسکات، وکیل جمهوری‌خواه از ایالت فلوریدا صحبت کرد و نخست از او پرسید که رئیس جمهور دونالد ترامپ طرحی سخت‌تر کردن تحریمات روسیه را تصویب خواهد کرد. پوتین یک اوباش است. کاری که اون نسبت به مردم اوکراین روا دیده است نفرت آور است. پوتین چقدر زن و کودک و پیرانسالان را به قتل رساند. مهم است که ما برای آزادی به پا خیزیم. شما باید به مردم اوکراین برای مقاومتشان تحسین گویید. هفته گذشته من 2 فرمانده اوکراینی را دعوت کردم تا آنها فهمانند که چگونه با استفاده از پهپادها در جبهه مقاومت کاری بزرگی را انجام می‌دهند. واقعا حیرت انگیز است. اگر شما اعمال روسیه را پشتیبانی میکنید، به شبهه شما باید مورد تحریم قرار گیرید. سوال دیگری خبرنگار رادیو آزادی در شهر واشنگتن از ریک اسکات این بود که چگونه او چون یک عضو مهم کمیته نظامی سنات آمریکا وکیلان را به طرفداری از طرح این سند جلب میکند. ما در دوره پرخطر زندگی داریم. حالا در سراسر جهان بعضی شخصان نفرت انگیز حکم میرانند که ذخیره های بزرگ در اختیار دارند. ببینید، سی جین پینگ در چین، پوتین در روسیه، آیت الله مجتبی خامنه‌ای در ایران، کیم چن اون در کره شمالی. در نیم کره ما رهبر سابق کوبا راول کاسترو، تا ماه ینور امسال نیکولاس مادورو در ونزوئلا. این افراد میخواهند که روش زندگی ما را برهم زنند. از این رو ما باید به پا خیزیم و از دوستانمان پشتیبانی کنیم. ما انتظار داریم که دوستانمان برای دفاع از خود اقدام بیشتری روی دست بگیرند. ما باید درک کنیم که در دوره پرخطر زندگی داریم. ما نمیتوانیم اصرار ورزیم که کار روسیه نفرت آور است، اما کسی را برای این عمل به جوابگری نکشیم. همین مسئله به چین هم ربط دارد. ما باید خریدن مال چینی کمونیستی را بس کنیم، زیرا آنها در فکر تحکیم اقتدار نظامی
خود می باشند و جهانیان از آنها هراس دارند. ما باید به مردم فهمانیم که خریدن مال چین را بس کنند. طرح توسعه تحریم به فکر من یک قدم برای به جوابگری کشیدن پوتین است. من می خواهم که اوکراین پیروز و روسیه ناکام شود. اوکراینی ها در طرف خوب هستند و حکومت روسیه در طرف بد. و در ادامه صحبت خبرنگار رادیو آزادی از سناتور جمهوری خواه در برای موضع گیری دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در مورد تحریمات بر ضد روسیه پرسید. به فکر من پوتین تخمین میکرد که برای اجرای برنامه‌هایش از دونالد ترامپ و اروپایی‌ها استفاده خواهد کرد. او از اروپایی‌ها استفاده برد، اما به عقیده من در مورد ترامپ خطا کرد. و پیش بینی نمیکرد که ترامپ به مبارزه برای آزادی در سراسر جهان چنین صداقت نشان میدهد. مردم به حیرت آمده است که چگونه ترامپ ایران را وادار میکند از سلاح هسته‌ای دست کشد، چگونه او کوشش دارد که چین کمونیست را به مسئولیت وادار کند. مردم به حیرت آمد که چگونه ترامپ مادورو را در ونزوئلا برکنار کرد. مردم جهان از تلاش‌های ترامپ برای پیروزی آزادی در سراسر عالم در حیرت است. بیننده ارجمند، مصاحبه رادیو آزادی با سناتور ریک اسکات به آزادی در وبسایت azadi.org و صفحه‌های ما در شبکه‌های اجتماعی از جمله فیسبوک نشر می شود. پیروزی یک رزمکار تاجیک با لقب پلچ و یا جلاد در نبرد با رقیب چچنش در ارمنستان در سرخط خبرهای مهم در این کشور قرار گرفت و بحث زیادی را برانگیخت. سلیمان محمدوف روز 1 آگوست در نبرد در شهر یریوان رقیبش عمر دولت میرزویف از چچنستان را شکست داد. از بس که او پرچم ارمنستان و تاجیکستان را در دست و لباس نظامیان ارمنی را در تن داشت، به استقبال گرمی مردم این کشور روبرو شد. او در یک صحبت با رادیو آزادی از شهر یریوان چنین گفت: سال 2015 از تاجیکستان بر فدراسیون روسیه بر شهر رستوف با سبب خوندنی آمدم. من در اونجا کالج را ختم کردم و بعد از کالج به دانشگاه قبول شدم و روز 28 ایولی سال 2026 من قدم خود را بر ارمنستان گذاشتم. این دومین بار می شود که من بر ارمنستان قرار دارم. 2025 سال 3 دکبر یکم بار من از لیگ خایب فایتینگ نویسته بودن همچون ورزشگر که من اشتراک کنم. یکم بار بر ارمنیا 2025 آمده معرفی خود را گذراندم. مردم تاجیک، مردم ارمنیا خیلی ما را دوست داشتند. در آنجا هم بیرق ارمنی هم بیرق تاجیکستان را برداشتم. کاربران زیادی ارمنی در صفحه سلیمان محمدوف در اینستاگرام با او برای برداشتن پرچم ارمنستان و بر کردن لباس سربازان ارمنی ابراز سپاس و احترام کردند. او که در مسابقات گوناگون ولایتی و شهری از جمله مسابقات گوشتی در روسیه هم پیروز شده است، درباره رقابت‌هایش در حلقه محاربه‌های آمیخته چنین گفت: مسابقه خایب فایتینگ گذشت. در آنجا من سپرنیکی ما حریف چچنی خود را شکست دادم و بیرق ارمنستان، ارمنیا و بیرق تاجیکستان را برداشته با لباس‌های سربازی ارمنستان که رفیق من 2020 در جنگ قره‌باغ هلاک شده بود. برای همون رفیقم که از کودکی ما کلان شدیم، در یک جا میخوردیم، در یک جا تربیت یافتیم، در یک جا تحصیل کردیم و پیروزی خودم را بر همون رفیقم بخشیدم. سلیمان محمدوف رزمکار تاجیک درباره یک نبرد اخیرش در ارمنستان و هم هنرنمایی‌های پیشینش در مسابقات گوناگون صحبت می‌کرد. و 15 دقیقه که برای اخبار آزادی داشتیم به پایان رسید. بسیار سپاسگزاریم که تا پایان برنامه ما را همراهی کردید. خبر و گزارش‌های دیگر هم داریم که به سبب تنگی وقت نتوانستیم در برنامه جا کنیم، اما اگر
هر وقت که خواستید میتونید در وبسایت azadi.org بخونید و یا ببینید. در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، اینستاگرام، تلگرام، تیک تاک و یوتیوب صفحه و کانال داریم و باز هم با نام رادیو آزادی. شما هم اگر شاهد حادثه مهمی شدید یا یگان مسئله مهمی را میخواهید انعکاس کنید به ما نویسید، تحقیق میکنیم، اگر درست بود حتما نشر میشود. تا دیدار در برنامه‌های دیگر.